شب چو بوسیدم لب گلگونه و گشت لرزان قامت موزون او. زیر گیسو کرد پنهان روی خویش، ماه را پوشید با گیسوی خویش. گفتمش ای روی تو صبح امید، در دل شب بوسه ما را که دید؟ قصه پردازی در این صحرا نبود، چشم غمازی به سوی ما نبود. غنچه خاموش او چون گل شکفت، بر من از حیرت نگاه کرد و گفت: با خبر از راز ما گردید شب، بوسه دادیم و آن را دید شب. بوسه را شب دید و با مهتاب گفت، ماه خندید و با موج آب گفت. موج دریا جانب پارو شتافت، راز ما گفت و به دیگر سو شتافت. قصه را پارو به قایق باز گفت، داستان دلکش زان راز گفت. مانده بود این راز اگر در پیش او، دل نبود آشفته از تشویش او. لیک درد اینجاست کان ناپخته مرد، راز را با زن ابراز کرد. گفت با زن مرد غافل راز را، آن دهی طبل بلند آواز را. لاجرم فردازی این راز نهفت، قصه گویان قصه ها خواهند گفت. زن به غمازی دهن وا می کند، راز را چون روز افشا می کند. راز را چون روز افشا می کند.